باب دوم، حکایت 29. هر روز میا تا محبت زیاد شود. بسم الله الرحمن الرحیم. هست کلید در گنج حکیم. عرض سلام و ادب و احترام خدمت شما بیننده های ارجمند برنامه ادبی گلستان. بار دیگر در سلسله برنامه های ادبی گلستان مهمان خانه های شما گرامیان هستیم با بیان حکایتی دیگر از کتاب گلستان سعدی، شاهکار نثر مسجع پارسی. ابو هریره رضی الله عنه هر صبح، هر روز صبح به خدمت مصطفی صلی الله علیه و سلم آمدی، گفت یا ابا هریره زرنی غبن تزدد حبا، هر روز میا تا محبت زیاد شود. صاحب دلی را گفتند بدین خوبی که آفتاب است نشنیدم که کسو را دوست گرفته است و عشق آورده. گفت برای آن که هر روز میتوان دید مگر در زمستان که محجوب است و محبوب. به دیدار مردم شدن عیب نیست، ولیکن نچندان که گویند بس. اگر خیشتن را ملامت کنی ملامت نباید شنیدت ز کس. حکایتی کوتاه اما خیلی پرمفهوم. ابو هریره رضی الله عنه هر روز صبح به خدمت مصطفی آمدی. آمدی ماضی استمراری هست، یعنی در گذشته کاری رو انجام دادن. زمان گذشته که در اصطلاح ادبیات با لفظ عربی او میگن ماضی، انواع اقسامی داره. یکی از انواع ماضی و زمان گذشته و فعلی که به زمان گذشته دلالت میکنه، یکی ماضی استمراری هست، یعنی کاری که در گذشته انجام میشده. امروز ما میگیم می آمد. اگر با لفظ امروز بنویسیم و با شکل امروز میگفتیم که می آمد. این حالت آمدی همان ماضی استمراری است. حضرت ابو هریره یکی از صحابی ها و اصحاب بزرگوار پیامبر صلی الله علیه وسلم هر روز صبح به دیدن پیامبر می آمد. این ابو هریره کسی است و صحابه است به نام عبدالرحمن ابن صخر که نامش در قبل از اسلام به نام عبدالشمس بوده، یعنی بنده آفتاب. چون نامی است که از لحاظ اعتقادی چندان جالب نیست، بعد از اسلام نام اون رو به عبدالرحمن و در برخی از منابع گفته شده که عبدالله نابور نامگذاری کردن و او اسم رو تغییر دادن. امام ذهبی از ائمه بزرگوار اهل حدیث میفرماید که ابو هریره با وجود از اینکه سال 7 هجری، یعنی همزمان با فتح خیبر مسلمان میشه و حدود 4 سال در خدمت پیامبر هست، اما با داشتن حافظه بسیار قوی در همین مدت کوتاه، همین هم صحبتی که با پیامبر تا این 4 سال داشته، حدود 5374 حدیث رو روایت کرده که در بین راویان، یعنی کسانی که از پیامبر صلی الله علیه وسلم حدیث روایت کردن، ابو هریره جایگاه بلندی داره. ابو هریره در سن 78 سالگی در سال 59 هجری، یعنی آخرین سال حکومت امیر معاویه رضی الله عنه، در مدینه وفات میکنه و ولید ابن عتبه که والی مدینه بود بر او نماز خواند. این صحابی بزرگوار طی این 4 سال با وجود اینکه از جمله یاران فقیر و درویش پیامبر هم بود که مشهورن به اصحاب صفه در مسجد النبی، یک تختی و یک جایگاه درست کرده بودن به اسم صفه، یک سکویی که برخی از اصحاب اونجا بودن که انسانهای فقیری بودن. یکی از اینها این ابو هریره هست. هریره در زبان عربی به معنای گربه هست و میفهمیم که صفتی که در ابتدا از او ابو و یا ام باشه به او در عربی میگن کنیه. ابو هریره بانه کسی که گربه را دوست داره. میگم قبل از اسلام این آدم با گربه خیلی دوست داشته و مثلا گربه داشته که حتی در آستین از او هم بعضی وقتا میرفت و او ناز و نوازش میداد.
و این خاطر مشهور شده بود به ابو هریره. برخی هم گفتن که بعد از اسلام این خاصیت داشت و خود پیامبر این صفت و این کنیه بر از او داده بود. خب به هر حال این صحابی بزرگوار که خدایش بیامرزد از بزرگان صحابه هست، مخصوصا در قسمت روایت حدیث. می‌پردازیم به اصل داستان. ابو هریره رضی الله عنه جمله است که و دعایی است که اهل سنت و جماعت وقتی که اسم یکی از یاران پیامبر میشنوند او به کار میبرند، یعنی خداوند از او راضی باشه. برای پیامبران گذشته لفظ علیه السلام بر آنان سلام باد به کار میره و درباره خود پیامبر لفظ صلی الله علیه و سلم درود و سلام الهی بر او باد این به کار میره. برای بزرگان ائمه و شخصیت های بزرگ اسلامی لفظ رحمت الله علیه خداوند بر او رحم بکند استفاده میشه. برای کسی که زنده هست، عالمی هست، انسان بزرگواری هست، لفظ حفظه الله به کار میره، خداوند او حفظ بکنه. خب باز در زبان عربی چون حالت مؤنث مذکر هست، گاهی وقتی اگر آن شخص زن باشه اون ضمیر به حالت مؤنث در میه. این ابا هریره ای که خداوند از او راضی باد هر روز صبح خدمت مصطفی و خدمت پیامبر صلی الله علیه و سلم میاد. مصطفی معنی برگزیده که از صفات است که بر پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته میشه، کسی که برگزیده خداوند است. هر روز صبح به دیدن پیامبر می آمد. پیامبر گفت منظور پیامبر هست، گفت یا ابا هریره زرنی غبن تزدد حبا. ای ابو هریره یک روز در میان به دیدن میا، زرنی یعنی مرا زیارت بکن، به ملاقات من بیا، غبن یک روز در میان، تزدد تا این که فعل مضارع مجزوم هست به صرف عربی و صرف عربی، تزدد یعنی تا این که زیاد بشود، حبن محبت و دوستی. هر روز میا، ترجمه فارسیش برگردان فارسی که هر روز میا تا محبت زیاد شود. این حدیث از احادیثی هست که به اصطلاح محدثین او میگن حدیث صحیح لغیره. این حدیث رو امام طبرانی در کتاب خودش نقل کرده و روایت کرده و اونجا راوی این حدیث عبدالله ابن عمرو هست، ابن عاص، صحابی بزرگوار. و بعد این حدیث رو گفتن که حدیث صحیح لغیره. در اصطلاحات که در علم حدیث هست، البته تخصص ما نیست و به صورت گذرا میگیم که حدیث صحیح لغیره به حدیثی میگن که خود از او سند خود از او به حالت صحیح نمیرسه، اما به وسیله برخی از احادیث دیگه که مفهوم از او با همین حدیث نزدیک هست، این حدیث هم تایید میشه و این حدیث هم صحیح هست. از جمله زیر مجموعه خبر آحاد هست. در اصطلاح محدثین و اهل حدیث اصطلاحی دارن به اسم تواتر، متواتر و آحاد. متواتر به حدیثی میگن که تعداد زیادی از افراد رو روایت کرده باشن و حدیثی که بعد تواتر نرسیده بود میگن آحاد. یکی از زیر مجموعه همین خبر آحاد به اصطلاح این حدیث صحیح و غیری هست که این چیزی که سعدی هم اینجا به کار برده همین موضوع هست. خب حالا به سند این کار نداره، بیشتر در مفهومی صحبت میکنیم چون حوزه تخصص ما نیست. اون چیزی که در متن گلستان آمده ما توضیح میدیم و این که سند و مدرک اون میگذاریم به کسایی که اهل تخصص هستند و در کار اونها دخالت نمیکنیم. یا ابا هریره زرنی غبن تزدد حبا، هر روز ما یا تو محبت زیاد شود. یه قسمتی هم درباره یا باید بگیم که هرچند که اینجا با لفظ فارسی هست، ای ابو هریره هم میشد گفت، اما چون حالت ندایی هست در زبان عربی وقتی که حالت ندایی میای او ابو به الف از او و او از او به الف بدل میشه، به صورت ابا هریره دیگه نمیگیم. حالت ندایی که گرفت او نمیگن یا ابو هریره، میگن یا ابا هریره، یا ابا بکر، نمیگن یا ابو بکر. حالتی است که در زبان عربی و ساختار نحو زبان عربی هست. صاحب دین را گفتند این حدیث نیاد تمام شد، منظور چی بود؟ منظور از این حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم چون ابو هریره دوست داشتن، بعد گفتن که تو هر روز که میایی به نوعی تکراری میشی، یک روز در میان بیا که محبت ما نسبت به تو بیشتر بشه. چون کسی که برای مدتی نباشه آدم بیشتر نبود از اون حس میکنه، اگر یک نفر همیشه باشه کمکی حالت تکرار به خود میگیره و انسان هم وقتی که به چیز عادت بکنه دیگه
کم کم برای از او خیلی دیگه عادی میشه و از چشم از او حالا ممکنه که اصلا دیگه به چشم از او نیایه، چون همیشه دم دست هست و میشه به چشم هست، اما اگر مدتی باز از او دور بشه باز محبتی که داشته به صلاح دوباره گر میگیره. صاحب دل را گفتند بدین خوبی که آفتاب است نشنیدم که کس او را دوست گرفته است و عشق آورده. این جمله هم و این حرف هم باز به همون حدیثی که گفته شد برمیگرده و مفهوم با هم نزدیکه. از یک انسان صاحب دل، انسان آگاهی پرسیدم که این آفتابی که این همه بزرگی داره و این همه خوب هست و نور میبخشه به زمین، تا حالا نشنیدم کسی عاشق آفتاب بشه، آفتاب دوست داشته باشه و بو عشق ببرزه. گفت برای اینکه هر روز میتوان دید، معشوقی است که هر روز هست دیگه، به این خاطر خیلی دیگه به چشم هست، مگر در زمستان که محجوب است و محبوب. در زمستان که محجوب یعنی در حجاب، کم مردم به اون نیاز دارن، به دنبال یک جای میگردن که کم آفتاب بگیرند و گرم بشن، در اون زمان میبینه که محبوب هست. اما در تابستان چون زیاده، هر چیزی که زیاد باشه، در اصطلاح اقتصاد جالبه که بعضی از موضوعات اجتماعی و موضوعات اخلاقی مثالهای از خیلی جاهای دیگه هم میشه اونا زد. مثلا در قسمت اقتصاد قانون دارن اقتصاددان ها و کسایی که اقتصاد توضیح میدن، قانون رابطه و تناسب و برابری بین تولید و عرضه و تقاضا. وقتی که در بازار یک چیزی زیاد تولید بشه و زیاد هم عرضه بشه، زیاد باشه در بازار، یک جنسی در بازار زیاد بشه، قیمت اون میاد پایین. چرا؟ چون زیاد هست، بیش از اندازه هست و در هر جای پیدا میشه. اما چیزی که کم باشه ارزش اون بیشتر هست و اگر در بازار کم بشه، این خاطر میبینه که قیمت میره بالا. بعضی از سوء استفادگران و آدمای سنگدلی که از راه‌های نامشروع پول به دست میارن، گاهی وقت قصدن یک شی رو در بازار کم میکنن یا اصلا وارد بازار نمیکنن. بو اصطلاحا در اصطلاح اقتصاد میگن احتکار، یعنی یک جنسی از خارج مملکت وارد کردن، بعد میبینن فعلا در بازار هست، او وارد بازار نمیکنن، صبر میکنن و یک جا ذخیره میکنن تا اینکه آن جنس و آن شی در بازار کم بشه. بعد وقتی که خوب کم شد، تقاضا هم زیاد شد، مردم هم خواستار از او بودن، قیمت خود به خود بالا میره و بعد در همون زمان مناسب مثلا اونها هم سوء استفاده میکنن و باز این جنسی که قبلا ذخیره کردن وارد بازار میکنن. میگن احتکار، که در تمام کشورها با فرد محتکر، کسی که احتکار میکنه و مثلا بازار رو به هم میزنه، نظم بازار رو و میخواد سوء استفاده بکنه، شدیداً برخورد میشه. و به هر حال در قسمت محبت و دوستی هم چنین هست. یک فردی اگر خیلی در چشم باشه و همیشه آدم رو ببینه، شاید محبت و دوستی از خیلی عادی بشه، اما اگر مدتی نباشه باز اون محبت شعله ور میشه. یک جمله هست بین جوان‌ها، شاید شنیده باشین، خیلی مشهور هست، میگن بعضی از افراد مثل نمکن، نمک دیگ، تا زمانی که هستند کس اونا رو درک نمیکنه، اما یک باری که نباشند باز نبود از اونا حس میشه. باشن خیلی کسی اونا رو به چشم نمیبینه و حس نمیشه، اما اگر نباشه نمک مثلا در دیگ و در طعام و در غذا، باز اون زمان حس میشن. این موضوع، این بحث هم همین هست که آفتاب به خاطر از این کسی به او عاشق نمیشه و خیلی کشت مرده از اون نیست، مخصوصا در تابستان به خاطر اینکه زیاد هست، هر روز اون میبینن، اما در زمستان که کمه، گاهی وقتی ابر جلو از اون میگیره، در حجاب است و در نقاب و گاهی باران و گاهی باد و اینها، گرد و خاک، و هر حالت در اون زمان هست که محبوب هست و دوست داشتنی. به دیدار مردم شدن عیب نیست، ولیکن نه چندان که گویند بس. خوبه که آدم به دیدن مردم بره، در چشم مردم باشه، اما نه اونقدر که آخر اونا بگن بس دیگه، نه. یا این حرف جالبی هست، آدم خوبه که به دیگران محبت بکنه، اما نه بیش از اندازه، نه ای که ارزش آدم پایین بیه. بالاخره یک زمانی هم نیاز هست که خود آدم از چشم اونها دور بکنه و برای مدتی مثلا کناره بگیره تا اونها، تا ببینه که آیا اونها خواهان ما هستن یا نه، مانیم که همیشه به طرف از اونها بریم. اگر خیشتن را ملامت کنی، ملامت نباید شنیدن ز کس. اگر خود تو جلوتر از دیگران خود رو ملامت بکنی، به قول ما کلاه خود خود پیش و قاضی بکنی و به مشکلاتی که داری فکر بکنی، دیگه نیاز نیست که دیگران طور ملامت بکنن. این تصویری که اینجا به کار رفته بود که آفتاب زیاد هست و به این خاطر خیلی دوست داشتنی نیست، اما زمانی که محجوب میشه و در حجاب دوست داشتنی هست، در ادبیات فارسی و عربی یک جایگاه خاص داره و خیلی‌ها درباره صحبت کردن. این دو بیت شعر عربی خیلی مشهور هست که از شاعر عرب است، گفته بود
و طول مقام المرء فی الحی مخلق لدیباجته فاقترب تتجددی فإني رأيت الشمس زيدت محبة إلى الناس أليست عليهم بسرمدي وطول مقام المرء في الحي مخلق. طولانی شدن بودن یک فرد مرد مرء یعنی مرد شخص فی الحی در منطقه مثل چی هست؟ مثل لباسی هست که لباس کهنه پاره هست، یعنی لباسی که خیلی دیگه مورد استفاده قرار گرفته. فردی که همیشه در چشم هست، به قولی همیشه ساکن منطقه هست، دیگه چندان دوست داشتنی نیست. حتی در جامعه ما جالب هست، این نکته می لحظه به ذهن من رسید، مردی که برای همسرش خیلی هم دوست داشتنی، اگر زیاد در خانه بمونه کار انجام نده، همیشه در چشم همسر باشه، اتفاقا آخر همسر هم از او خسته میشه و نیازه که مرد برای چند روزی به اصطلاح برای حداقل از صبح تا شام از خانه بیرون میشه. به خاطر هست که مردها عموما خیلی علاقمند نیان که همیشه در خانه باشن، چون حتی از چشم همسر و فرزندان خودشان هم میافتند دیگه، همیشه در چشمند و همیشه هستند و کاری هم انجام نمیدن. این شاعر عرب هم همین نکته میگه، و طول و مقام المرء فی الحی مخلق، مخلق یعنی پاره شده، مثل لباسی است که دیگه خیلی استفاده میشه و کهنه میشه. لدیبا جتهی فاخترب تتجددی، این آدم باید برای مدتی مثل دیبا بشه. دیبا همون لفظ فارسی است برای نوعی از پارچه ابریشمی، باید برای مدتی بیرون بشه، مثلا غروب بکنه، اختراب یعنی دور بشه، غربت بگزینه، تا اینکه تتجددی، تا اینکه جدید بشه، تا اینکه محبت و دوستی زیاد بشه. اگر خیلی بمونه مثل لباس کهنه است و نیاز هست که برای مدتی به صلاح خود خور دور بکنه و از چشم دور بشه، تا همانند دیبا که در عربی دیباجه هم گاهی استفاده میشه چیکار بشه؟ تجدید پیدا بکنه و عزیز بشه. فإني رأيت الشمس زيدت محبتا، محبت به آفتاب به خاطر از این زیاد میشه، به خاطر از این محبت زیاد آفتاب به خاطر از این دوست دارن که الی الناس ان لیست علیهم بسرمدی، زمانی که در شب نیست و دوست دارن در روز، چون خیلی زیاد هست به این خاطر مردم محبت چندان مون ندارن، در شب که نیست و نیازمند او هستن اونجا هست که او بیشتر دوست دارن. این هم همون چیزی است که در قبلا گفته شد که آفتاب زمانی که نباشه و در حجاب باشه مثلا دوست داشتنی تر میشه، و این بیت عربی هم همین میگه، فإني رأيت، من دیدم آفتاب را، کلمه کلمه اگه بخوایم ترجمه کنیم، فإني من رأيت الشمس، آفتاب را دیدم، زیدت محبتا، در حالی که محبت از او زیاد میشد. چه زمانی زیاد میشد؟ الی الناس، برای مردم زمانی محبت از او زیاد میشد، ان لیست علیهم بسرمدی، زمانی که در شب یا در تاریکی آفتاب نبود در نزد مردم محبوب تر شد. شعر دیگه هم هست که فارسیه، گفته بود خیش را خلق مکن بر خلق، خلق یعنی پاره پوره به صلاح، برد تو بهتر از کهندیباست. برد یک نوع پارچه ای بوده که در یمن نور می بافتن از پشم شتر. میگه برد تو، اگر خودت رو همیشه در چشم مردم پاره پوره به صلاح نکنی، مثل پارچه ای که همیشه استفاده میشه نباشی، در حالی که اگر برد هم باشی همانند دیبا پارچه ابریشمی عزیز میشه. یعنی اگر برای مدتی خودتو دور بکنی و مردم نیاز به تو پیدا بکنن، اون وقت هست که محبتت بیشتر میشه. زان عزیز است آفتاب که او گاه پیدا و گاه ناپیداست. دقیقا همون چیزی که توضیح داده شد. خب این همه توضیحات در باب این حکایت، خوب هست که حکایت دوباره بخونیم چون از اصل حکایت خیلی دور شدیم. ابو هریره رضی الله عنه هر روز صبح به خدمت مصطفی آمدی، گفت یا ابا هریره زرنی غبن تزدد حبا، هر روز میا تا محبت زیاد شود. صاحب دلی را گفتند بدین خوبی که آفتاب است، نشنیدم که کس او را دوست گرفته است و عشق آورده. گفت برای آن که هر روز میتوان دید، مگر در زمستان که محجوب است و محبوب. به دیدار مردم شدن عیب نیست، ولیکن نچندان که گویند بس. اگر خیشتن را ملامت کنی، ملامت نباید شنیدت ز کس. نکته هایی که از این درس گرفته میشه اینه که اگر یک موضوعی برای ما بیش از اندازه تکرار بشه، نیاز هست که در اون مسئله تجدید بکنیم. عرفا همیشه میگن که عبادت نباید تبدیل به عادت بشه، چون اگر عبادت صرفا تبدیل به یک عادت بشه، اون لذت و شور و شوق قبلی خود رو از دست میده. انسانی که همیشه در چشم باشد،
یه حالت عادی به خود میگیره و محبت از او کاهش پیدا میکنه. من خاطر نیاز هست برای مدتی که از چشم بعضی از آدم ها و انسان ها آدم دور باشه تا کمیش باز هم اون محبتی که نسبت ما دارن باید در دل از اونها زیاده بشه. در قسمت رابطه بین خدا و بنده همین نکات صدق میکنه. گاهی وقتی بنده ها وقتی که در بدون مشکل دارن زندگی میکنن و زندگی عادی دارن، خدا رو گاهی میبینیم که فراموش میکنن و خداوند قصدن بر سر را از اونا مشکل میاندازه تا اونا دوباره همین رابطه‌ای که دارن با خدا تجدید بکنن. و همیشه مشکلات به معنای این نیست که ما فقط رنج بکشیم و اون مشکلات فقط ما رو درد بدن. گاهی وقتی این مشکلاتی که بر سر راه ما میایه یک فرصتی هست برای اینکه ما از تکرار خود نجات بدیم. زندگی تکراری چندان جالب نیست. در حدیثی هم پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند مغبون هست، یعنی شکست خورده است، کسی که دو روزش همانند باشه، هی تکراری زندگی بکنه. نسبت به هر روز ما باید تجدید بشیم. چند تا مثال از شعر عربی و فارسی زدیم که در اون شاعر عرب گفت که کسی که بیش از اندازه تکرار بشه و همیشه یک جا باشه مثل لباسی است که خیلی استفاده میشه و پاره پوره شده. پس نیاز هست که این لباس تجدید بشه. این تجدید شدن به چه معنی؟ که خود از او برنامه بریزه و کارهای جالبتر انجام بده و اینکه مدتی از اون فضایی که تکرار هست بیرون بشه. و همچنین شاعر فارسی هم بحث آفتاب رو گفته بود که آفتاب به خاطر از این عزیز هست یا زمانی عزیز و محبوبه که به اون نیاز داشته باشن و یا برای مدتی نباشه. این بود حکایت دیگری از حکایات باب دوم کتاب گلستان سعدی که نکات بسیار جالبی داشت برای ما که جالب بود. امیدوارم که برای شما بیننده های عزیز هم جالب باشه و در زندگی اجتماعی و زندگی شخصی از این نکات و از این موارد استفاده بکنید. تا برنامه بعد و ارائه حکایتی دیگر از کتاب گلستان سعدی که بیشک شاهکار ادبیات پارسی است، شما خوبان بیننده را به خداوند بزرگ و منان می سپاریم. روز و روزگار بر شما خوش و خرم.